خدمت هموطنان بالا نازنینم. این سنگ رو که دست من میبینید مشاهده میکنید، این سنگ سیاه همش الماسه، الماس سیاه. خوب نگاش کنید. والا ما دیگه موندیم تو این مملکت چه خبره. الماس سیاه میبینی کسی نمیگه آی، نمیدونم سفیدشو میبینی کسی نمیگه چه جریانی پشت این سنگه. اگه میخواید مسئولین میگی خودتون زدید به کرلالی، خب میخواید خودتون بخرید، خب خودتون بخرید یه کمی ارزونتر. و میدونم شما سیرمونی که ندارید، هم ارزی وارد این کشور میشه هم رونقی میگیره. جلو این سنگ اینجوری گرفتید که چی؟ هرچی اگه بگم هموطن عزیز یه تن الماس تو حیاط منه باور میکنید؟ از یاقوت بگیرش تا زمرد و یشم